بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زن در اسلام و به طور عموم حقوق در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته پیرامون حقوق خویشاوندان به اتفاق یکدیگر این مبحث مهم آغاز و شروع نمودیم و مسائلی مهم در مورد حقوق خویشاوندان و حقوق دیگران عنوان شد و عنوان شد بر این که دین مبین اسلام نه تنها فقط پیروان خودش به این توصیه و سفارش میکنند فقط و فقط در جانب حقوق خویشاوندان خودتان را رعایت کنید، نه، چنین نیست. رعایت حقوق خویشاوندان در اولویت قرار داده است و از یک مسلمان درخواست کرده است که الزاماً شرعاً بایستی حقوق خویشاوندان خودتان را رعایت کنید و همچنین فراتر از این دین مبین اسلام پیروان خودش فقط و فقط تنها به این راهنمود و در واقع توصیه نکرده است که فقط حقوق خویشاوندان و یا حقوق هم نوعان خودتان رعایت کنید، بلکه حتی به رعایت کردن حقوق حیوانات توصیه نموده است. چقدر جالب و شیواست که رسول الله علیه الصلاة والسلام در جانب رعایت حقوق حیوانات با زیبایی مسائل و عنوان فرمودند و پیروان خودش به زیبایی ها دعوت می کند، چرا که ان الله طیب لا یقبل الا طیبا. الله ذوالجلال پاک است و جز پاکی ها دوست ندارد. از این بابت که الله و رسولش بشریت را به پاکی ها، به زیبایی ها دعوت می کنند، چرا که یک انسان با پاکی و زیبایی می تواند زنده باشد، می تواند انسان خوبی باشد، می تواند الگو باشد، می تواند نفعش به خودش و به دیگران برساند. از صفات و خصال انسانهای مؤمن خوب این است که در حق خودشان و در حق دیگران خوب باشند. و چقدر زیبا و جالب رسول الله علیه الصلاة والسلام می‌فرمایند لا ضرر ولا ضرار. چقدر فرمایش جالبی است، جمله بسیار کوتاهی است، لا ضرر ولا ضرار، از 4-5 کلمه تشکیل شده، اما یک معانی بسیار مهمی در اون نهفته می باشد، معانی بسیار زیبایی. یعنی این که ای مسلمان، آنچه که برای خود میپسندی برای دیگران بایستی بپسندی، آنچه که برای خودت روا میداری همون هم برای دیگران بخواهی. لا ضرر ولا ضرار، این که ای مسلمان به خودت ظلم و ستم نکن، به دیگران هم ظلم و ستم نداشته باش. به همان گونه که به خودت دوست نداری ظلم و ستمی داشته باش، یعنی در حق خودت بدی نکن. چگونه یک مسلمان در حق خودش بدی میکند؟ با ارتکاب گناه و معصیت، با عدم رعایت کردن حقوق خویشاوندان. اگر یک مسلمانی حقوق خویشاوندان خودش را رعایت نکند، حقوق خویشاوندان خودش پایمال کند، به اونها بی احترامی کند، بی توجهی کند، اینجاست که در واقع به خودش ظلم و ستم کرده، چرا که مرتکب معصیت شده، مرتکب گناه شده. و اینجاست که پیامبر علیه الصلاة والسلام
پیروان خودش راهنمایی میفرمایند که راهنمایی میکنند و میفرمایند که در حق خودتان ظلم و ستم نکنید. پس اینجاست که به همان گونه که به خودت ظلم و ستم نبایستی داشته باشی در نتیجه مرتکب شدن گناه و معصیت و الاخری، باز هم آزار و اذیتت به دیگران نرسد. این زیبایی های اسلام میرساند. توجه بفرمایید که ضمن رعایت کردن خویشاوندان اینجاست که یک مسلمان تلاش کند، سعی کند در حق هم نوعان دیگر خودش هم بی تفاوت نباشد. حداقل در واقع و ضعیفترین ایمان این است که یک مسلمان در حق برادران مسلمان خودش در هر جای این دنیا که باشند دعا کند. زمانی که یک مسلمانی در فلان کشور دور دچار گرفتاری می شود و مصیبتی بر اونها وارد می شود، حالا به اشکال مختلف، اینجاست که این مسلمان حداقل ایمان این است که به فکر برادر مسلمانش هرچند که دور باشد، به فکر این برادر مسلمانش باشد. چگونه میتواند در واقع حق این برادران مسلمان خودش ادا کند؟ حداقل با همین دعا کردن و دعا کردن در حق برادر مسلمان، همان گونه که در روایت آمده است، به فضل و کرم الله واحد عز و جل این گونه دعاها استجابت می شوند. پس اینجاست که دین مبین اسلام پیروان خودش به این زیبایی ها چه دعوت می کند و این انسان راهنمایی کرده، انسان به ویژه همین انسان مسلمان راهنمایی کرده که در زمینه حقوق مبادا که غفلتی داشته باشید. و اینجاست که رسول الله علیه الصلاة والسلام در زمینه حقوق فرامین زیادی دارند. توجه بفرمایید که به عنوان مثال یکی از حقوق حیوانات که در احادیث هم نبوی در روایت های صحیح آمده است اینجاست که حتی در مورد قربانی کردن یک حیوان، در مورد ذبح کردن یک حیوان، حتی پیامبر علیه الصلاة والسلام فرمایش دادند. چقدر جالب و شیواست و این زیبایی این دین اسلام میرساند و این میرساند بر این که دین اسلام به حقوق، چه حقوق خویشاوندان، چه حقوق در واقع اهل و فامیل، چه حقوق هم نوعان، چه حقوق عموم بشریت و باز هم حقوق حیوانات هم در نظر گرفته شده. پیامبر علیه الصلاة والسلام میفرماید که فاذا ذبحتم فاحسنوا الذبح. خیلی فرمایش متین و زیبایی است. پیامبر علیه الصلاة والسلام به پیروانش توصیه میفرمایند که هرگاه یکی از شما قصد و نیت قربانی کردن یک حیوانی هم داشته باشد، بایستی که در همین قربانی کردن در مورد سربریدن سر یک حیوان بایستی حق این حیوان هم رعایت شود. سبحان الله. به چه صورت یا رسول الله علیه الصلاة والسلام؟ میفرمایند که این حیوانی که الان مشروع است به لحاظ شرعی، مشروع است که یک حیوان ذبح شود، قربانی شود، اما با این وجود حقوقش بایستی رعایت شود. از حقوق مهم یک حیوان این است که زمانی که بخواهید سر یک حیوانی را ببرید، ذبح کنید، اون وسیله‌ای که بخواهید با اون ببرید بایستی تیز کنید، یا همون چاقو یا کارد. این که بایستی چه؟ آنچنان بایستی تیز شود
که هنگام سربریدن این حیوان اذیت نشود. سبحان الله، سبحان الله. این زیبایی اسلام. زمانی که رسول الله علیه الصلاة و السلام در مورد ذبح کردن یک حیوان این همه توصیه می‌فرمایند، تأکید می‌فرمایند، چه رسد به رعایت کردن حقوق خویشاوندان. پس افرادی که در جانب رعایت کردن حقوق خویشاوندان خودشان مقصرند، بایستی بدانند که فردای روز قیامت مؤاخذه خواهند شد. پیامبر در مورد علیه الصلاة در مورد ذبح کردن یک حیوان بعد میفرمایند که ولیحد احدکم شفرته، یعنی این که همان وسیله‌ای که بخواهد با همان وسیله بخواهد سر یک حیوانی قطع کند، بایستی که اون وسیله بایستی تیز باشد، آنچنان بایستی تیز باشد که هنگام سر بریدن یک حیوان اذیت نشود. اینکه زود در واقع سر حیوان قطع شود، احساس درد و رنج نکند، چرا که درست است که این حیوان است، اما احساس این درد و رنج در وجود هر زنده‌ای می باشد، چه انسان باشد چه حیوان باشد. حتی از جمله توصیه های نبوی علیه الصلاة و السلام این است که بعد از سر بریدن حتی بایستی صبر کرد تا اینکه روح به طور عموم در واقع از جسد این حیوان خارج شود، بعد شروع شود به در واقع سلاخی کردن اون، در واقع قطع کردن اعضای دیگر این حیوان تا احساس درد و رنج نکند. ببینید تا این حد توجه فرمایید که تا این حد چه فرمایشات نبوی علیه الصلاة و السلام در مورد رعایت کردن حقوق یک حیوان. و حتی چنین بایستی ملاحظه شود که اگه زمانی که یک حیوانی بخواهیم سرش را ببریم ذبح کنیم، حیوان دیگری سعی کنیم که حیوان دیگری این لحظات در واقع سر بریدن مشاهده نکند. اون حیوان با مشاهده کردن ذبح کردن این حیوان احساس درد و رنج میکند. سبحان الله. پس به طور عموم بایستی بدانیم که رعایت کردن حقوق زمانی که حقوق حیوانات به این حد و اندازه رسول الله علیه الصلاة و السلام راهنمودهایی داشتند، من باب اولا رعایت کردن حقوق انسان به طور عموم نوعان و در رأس اونها چه خویشاوندان. پس اینجاست که دین مبین اسلام دین پاکی است و به این مسائل اهمیت فراوانی میدهد. حال بازگردیم به قرآن کریم و به سنت پاک نبوی و ببینیم که در قرآن کریم در مورد رعایت کردن حقوق خویشاوندان چه می‌فرماید، چه آیاتی در واقع آمده است که در اونجا بایستی حقوق خویشاوندان بایستی رعایت شود و رعایت کردن حقوق خویشاوندان در چه مرتبه‌ای در این آیات کریمه عنوان شدند. به عنوان مثال در آیه 83 سوره بقره الله واحد عز وجل می‌فرمایند و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله وبالوالدین احسانا، یعنی اینکه الله ذوالجلال در این آیه کریمی فرمایند که ما از بنی اسرائیل عهد و پیمان گرفتیم، عهد و پیمانی که الله واحد عز وجل از بنی اسرائیل گرفته این است که لا تعبدون الا الله، این که جز الله واحد عز وجل پرستش نکنید. پس مقصود اینجاست که یک تا پرستی رعایت شود. مقصود اینجاست که این آفریدگاری که شما آفریده است این تنها مستحق و لایق و سزاوار پرستش است، لا غیر.
در کنار این آفریدگارهای زیادی برای خودتان انتخاب نکنید. در کنار این آفریدگار حق خدایان متعددی نداشته باشید. اینجاست که الله ذوالجلال در آیات زیادی در قرآن کریم بر همین امر یکتاپرستی تأکید فراوانی دارند. خب بعد منتقل می شود لا تعبدون الا الله و بالوالدین احسانا. الان بعد از حق الله واحد عز وجل توجه بفرمایید که چه حقی عنوان می شود؟ و بالوالدین احسانا. ای بندگان من، حال حق آفریدگارتان که یکتاپرستی می باشد رعایت کردید، حقوق دیگری هم بایستی رعایت کنید. و در روایت صحیح چنین آمده است که حق الله علی العباد ان یوحدوا ولا یشرکوا به شیئا. از حقوق باری تعالی این است که بندگان فقط و فقط الله ذوالجلال را پرستش کنند و برای او شریکی قائل نشوند. خب این حق اول، حق الله بر بندگانش. الان از فضل و کرم الله ذوالجلال برای بندگانم حقی مقرر شده، حقی برای اونها قائل شده بنا به فرموده پیامبر علیه الصلاة والسلام. و حق العباد علی الله، و حق بندگان بر آفریدگار خودشان این است که زمانی که اون را پرستش کردند و پرستش فقط و فقط مخصوص او در واقع قرار دادند، اینجاست که حق اونها این است که الله ذوالجلال از اونها اظهار رضایت خوشنودی کند و اونها را وارد بهشت کند. توجه فرمایید که حقوق در اینجا متقابله. این فضل و کرم الله ذوالجلال که میفرمایند به همان گونه که من حقی دارم بر شما بندگان من و حق من این است که شما مرا پرستش کنید و شریکی برای من قائل نباشید، و حق شما هم در مقابل چنان که این موارد عملا ثابت کردید شما را وارد بهشت کنم. پس اینجاست که رعایت کردن حقوق در دین مبین اسلام از جایگاه خاصی برخوردار می باشد. حتی خود الله واحد عز وجل این حقوق در مورد بندگانش به این شیوه از روی لطف و کرمش رعایت می فرمایند. همین مبحث مهم حقوق به نشست آینده واگذار می کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.